سلام، سلام به شما عزیزان. شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر نشستید. چون پنج شنبه های دیگر در برنامه امشب تفسیر خبر ساعت 9:30 به وقت تهران بررسی میکنیم همراه با آقای منصور اوسانلو، فعال کارگری و سندیکایی که نیاز بیشتری به معرفی ندارند، عرصه کارگری رو، اونچه که در عرصه کارگری ایران می‌گذرد. آخرین خبرها درباره وضعیت آقای رضا شهابی، کارگر زندانی که در اعتصاب قضا به سر می‌برد و از بیماری‌های گوناگون نیز رنج می‌برد. آن سوتر عرصه کارخانجات ایران، عرصه زحمات کارگران ایران، آیا آنچه را که انجام میدهند پاسخی شایسته مییابد؟ تجمعات کارگری برای تأمین حقوق کارگران، نگاهی خواهیم داشت در این زمینه. با من و شما خواهند بود در نیمه نخست برنامه آقای منصور اوسانلو، همراه شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای اوسانلوی عزیز سلام به شما. سلام به شما، همکاران و بینندگان محترممون در همه ایران و جهان. آقای اوسانلو، من اخباری رو درباره آقای رضا شهابی دیدم و شنیدم که اخبار خوشحال کننده نبود در واقع از طرفی، به خاطر سلامت ایشون، به خاطر پیامدهای اعتصاب قضا و بقیه مسائل و مشکلات. از شما میشنویم آخرین خبرها. ممنون که به مسئله مهم رضا شهابی اشاره میکنید. کماکان جان رضا شهابی در خطر هست به دلیل اینکه حتی بعد از اینکه ایشون رو به بیمارستان امام خمینی یا همون هزار تخت خوابی سابق منتقل کردن از زندان، چون سابقه جراحی که روی ستون مهره‌ها و قسمت مهره‌های گردن شده بود در همون بیمارستان بود، ولی کماکان اعتصاب قضای ایشون ادامه داره به دلیل اینکه ایشون رو با دستبند و پابند به تخت بیمارستان بستن در این اتاق تنها و در شرایطی خیلی بدتر از زندان، چرا که تو زندان حداقل دست و پاش باز بود و زندانیای دیگه میتونستن پیشش بیان احوال پرسی بکنن. الان تو یه اتاق تنها مثل سلول انفرادی بستن، نگهبان هم بالا سرش و توی اون اتاق هیچ مریض دیگه هم نیست و متاسفانه الان خانوادش هم که برای ملاقاتش میرن به راحتی اجازه ندادن که ایشون رو ببینن. ایشون هم ادامه اعتصاب قضاش رو اعلام کرد و کماکان دست از اعتصاب قضا بر نداشته و دچار خونریزی در ادرار و خونریزی در معده شده و 17 کیلو از وزنش کم شده، ولی مامورا کماکان ایشون رو تحت نظر قرار دادن و هیچ ملاقاتی نمیدن. تنها رسیدگی که به ایشون شده ما از طریق خانوادهشون شنیدیم، یه سری آزمایشات خون و این چیزا براش انجام دادن. فشار خونش هم بین 8 تا 10 در حال نوسان و پایین و بالا رفتنه که خیلی علامت خطرناکی است از لحاظ پزشکی، اونطوری که دکتر به همسر ایشون گفته. کماکان ایشون خواهان اجرای تجمیع جرائم و ماده 134 و گرفتن آزادی مشروط و حالت آزاد در زندان و نداشتن مأمور در کنار خودش و باز کردن دستبند و پابند هست.
به همین دلایل هم به این اعتصاب ادامه داده. امیدواریم که با پشتیبانی های بین المللی و رسانی شدن های بیشتر و ایجاد یک جنبشی در داخل از سوی فامیل، همکاران، همسایه ها، کسایی که میشنون این برنامه ها رو، برای حمایتش به بیمارستان برن و ایشون بتونه اعتصاب قضاشو خاتمه بده و جانش نجات پیدا بکنه. بله. ممنونم که این سوال رو کردید و من هم بالاخره نه خواهش میکنم، برای اینکه خبر روز هست، من عکسی از رضا شهابی دیدم بر تخت بیمارستان با زنجیری بر دست، یعنی دستش رو با دستبندها به تخت وصل کردن و یعنی علنا یعنی نقض حقوق زندانی، نقض حقوق انسان. البته خب در مورد حکومت ایران این حرف یه نوع تعارف و شوخی هست، به هر حال زندانیان هم طبق موازین بین المللی صاحب حقوقی هست، ولی میبینیم که زندانی ها هم در جمهوری اسلامی به خودی و غیر خودی تقسیم شدن. یک سری هیچ کسی نباید به خاطر افکارش، عقایدش، بیانش، اندیشهش، هر چی که از زندان بره، این بحثی درش نیست، ولی یک سری از کسانی که در همین زمینه حالا هر شکلی، مثل آقای قرضاوی مثلا، اعتراضش به این بود که در عراق این کاری که میکنن سربریدن ها اسلامی نیست. آقای یوسف قرضاوی از رهبران اهل سنت مصری تباری که در قطر به سر میبره زیر چتر حمایت حکومت قطر بود، خیلی هم اعتراض کرد. اینا رو مردم گفتن خیلی عجیب جالب، این آقای قرضاوی که تندرو هست چجوری اعتراض کرده و گفت بله من میدونم توضیح اومده بود، توضیح میداد که این اسلامی نیست به خاطر اینکه از جلو سر میبرن طبق شریعت، مثلا برداشته ایشون یا هرچی که هست باید به این شکل ببرن، اول باید آب بدن بعد سر ببرن، با خود بریدن سر زیاد مشکل نداشت. حالا برخی از این زندانی های خودی بعضی وقتا میبینی یه همچی چیزی هست، آقای رفسنجانی مثلا میرن دیدار آقای رفسنجانی. سوال اینه که آیا مرجعی در جمهوری اسلامی وجود نداره که به زندانی های غیر خودی هم رسیدگی کنه، یا حتی همین آقای رفسنجانی اینا عوام فریبی رو به کنار بگذارن، پاشن برن به راحتی ببینن آقای شهابی رو، بقیه رو، ارژنگ داوودی رو، بقیه رو، برای تمام زندانیانی که بیمار هستن، تمام زندانیانی که نباید در زندان باشن، برن ببینن کی هست، مرجع کی هست در جمهوری اسلامی آقای شهابی، آنچه که در زندان زاهدان میگذره، آنچه که در زندانهای دیگه، چه کسی هست؟ مرجع که به لحاظ اون چیزی که در قانون و مثلا قانون اساسی جمهوری اسلامی مدون شده این هستش که سازمان زندان ها زیر نظر قوه قضایی است. قوه قضایی هم رئیسش به وسیله ولایت فقیه انتخاب میشه. پس عملا همه چیز زیر نظر ولایت فقیه است و ایشون هستن که بایستی مسئول و پاسخگو باشن در مقابل اون همه قدرتی که دارن و این همه بلایایی که بر سر مردم میآید. همه مسائل مستقیما به خود ایشون مربوط میشه. ایشون باید پاسخ بده و ایشون باید رسیدگی کنه و ایشون باید این شرایط وحشتناکی که برای مردم پیش آمده رو یک روزی بالاخره در پیشگاه ملت جوابگو باشه. شما اشاره کردید به زندان مرکزی زاهدان، به جز وضعیت مثلا آقای شهابی یا آقای حسن تفا یا ارژنگ داوودی یا نمیدونم دوستان دیگه‌ای که در زندان دارن بلا میکشن، اینا یه مسئله فردی نیست، ولی شما ببینید زندان‌های ما داریم که اصلا اخباری از اونا نمیاد بیرون. همین یه هفته من دو سه تا خبر درباره زندان مرکزی زاهدان داشتم که با وجود فصل گرما زندانیان زندان مرکزی زاهدان از کمترین وسایل سرمایشی و امکانات بهداشتی هم محروم شدن. و این گزارشی که از طرف دوستان هرانا، سایت مدافعان فعالان حقوق بشر در ایران، که خود این بچه ها بیشترشون هم زندانی بودن و حالا بعضی تونستن به خارج از کشور بیان و فعالیت بکنن، منتشر میکنن و خودشون تمام اون بلاها رو کشیدن. زندان مرکزی زاهدان با وجوده که این همه گرمه و این همه شرایط سخت داره، نه کولر زندانیا دارن، نه یخچال دارن، نه آب سردکن دارن، حتی یخی هم که قدیما میدادن نمیدن به اونا. الان بیشتر 40 درجه سانتیگراد گرمای هواست، ولی زندانیان مریض میشن و از گرما میفتن، کسی نیست به دادشون برسه.
کیفیت و کمیت غذای زندان هم مثل بسیاری از زندان ها بدتر شده، چون مسئله گرونی و تورم که اومده به بهانه گرونی و تورم حتی غذای درست حسابی به زندانیا نمیدن. بدبختی اینه که صداشون هم به جایی نمیرسه. از اون طرف وسایل بهداشتی و نظافت بند هاست که هیچ وسایل بهداشتی و نظافتی نمیدن و میگن خود زندانیا باید اینو بخرن. از کجا میخرن؟ از فروشگاه زندان سه برابر قیمت بیرون. و بعد زندانی از کجا بخره؟ با کدوم درآمد؟ زندانی که تو زاهدان زندانیه، کار نیست، کارخونه نیست، درآمد نیست، هیچ چی نیست اونجا، بیابون برهوته. من اونجا کار کردم، رفتم اومدم، میدونم چه شرایط سختی دارن. به هر حال الان هم در رابطه با دارو درمان و مسائل بهداری و بهداشتشون هم به مشکل برخوردن و حتی داروهای قلبی به اون مهمی یا داروهای مربوط به بیماری‌های خاص هم در اختیار این زندانی‌ها قرار نمیگیره و اگر قرار باشه بهشون بدن میگن با هزینه شخصی باید تعیین بکنید. در صورتی که طبق خود قانون سازمان زندان‌ها تمام مسئولیت و هزینه‌ها و جان زندانی مسئولیتش با خود حکومت و زندانبان‌ها و سازمان زندان‌هاست. این آقای اسماعیلی که رئیس سازمان‌های زندان کل کشوره باید جوابگو باشه. ولی متأسفانه می‌بینیم که این بدترین شرایطی که الان بر مردم ایران داره می‌گذره و ما هیچ حرکتی به سود حل این مشکلات و دردها و رنج‌ها نمی‌بینیم. آقای اوسانلو، اوضاع منطقه خوب می‌دونیم چه خبر است. بینندگان ما در جریان هستند بدون تردید. می‌بخشید. از یک طرف اوضاع سوریه هست، از یک طرف جریان عراق هست که میدونیم افغانستان هست و همینطور مسئله دوباره شعله‌ور شده فلسطینی ها و اسرائیل هست و اوضاع در هست. توجه افکار عمومی جهان یا سیاست های غربی و منطقه هرچه که هست، آمریکا این بر اون بر، به منطقه بیشتر در این مراکز هستش، تمرکزی که هست. خب به نظر میرسه که حکومت ایران در شرایط کنونی یک مقدار خیالش آسوده است که دیگه نهادهای بین المللی حقوق کارگران، حقوق بشر و اینا زیاد توجهی به اوضاع ایران ندارن در این روزای شلوغ پلوغ منطقه و اینه که فشار بیشتری اگر هست میگن ناشی از همین هست. این تا چند اندازه درست است یا تا چند اندازه حکومت ایران از این شرایط سوء استفاده میکنه برای فشار بیشتر بر کارگران و بقیه طبقات؟ من از زاویه یک کسی که خودش درگیر این ماجراها بوده و هست میتونم بگم ببینید تمام این اتفاقایی که شما میگید در منطقه از سوریه بگیر تا عراق، لبنان تا برسه به ایران و حتی افغانستان، به نوعی در هر کدوم از اون یه جای پایی از این حکومت متاسفانه جمهوری اسلامی هست. و اصلا توی سوریه شما نها کن بسیجی یا پاسدار ایرانی کشته میشه، توی لبنان حزب الله باز همینطور ده ها نفر، صد ها نفر، حالا بعضی از آمار که 130,000 بسیجی و سپاهی رو در سوریه اعلام کرده بود حضور دارن. یکی از همین فرمانده های سپاه این اعلام رو کرده بود که بعد از دو سه ساعت از تو سایت سپاه این خبر رو برداشت پریروز که من خودم خوندم. خب موقعی که یه حکومتی در خارج از کشور این همه در امور همه دخالت میکنه، یا این آقای سلیمانی توی عراق در همه جا پیداش میشه، یا در مسائل افغانستان که تعهد کرد یک زمانی همون اوائل که جنگ افغانستان رو به نوعی بر علیه طالبان شروع کردن، سالیانه 500 میلیون دلار هم برای بازسازی افغانستان بعضی از کشورها بدن، از جمله که از اون کشورها همین جمهوری اسلامی بود. یعنی موقعی که تمام منطقه رو درش دخالت دارن میکنن، پول و بودجه و جون و زندگی جوانان ایرانی به عنوان بسیجی سپاهی پول خرجشون شده، حالا اونجا باید برن بجنگن و یه منطقه پر از تنش و پر از درگیری های نظامی سنگین درست کنن. از اون طرف هم نیروهای در مقابل اینا هستن که اونا هم هی به تندروی بیشتر میرسن در مقابل تندروی اینها و یه فضای آشفته ای رو درست میکنن تو خاور میانه. همه اینا همون آبی است که اینا به آسیاب حفظ نظام جمهوری اسلامی دارن میریزن که با جلب توجه هم مردم ما در کشور خودمون، هم مردم دنیا با این رسانه ها و گنده کردن این خبرهای درگیری هایی که اصلا میتونه وجود نداشته باشه و عمدن ایجادش از دو طرف حتی شاید سه طرف میکنن،
و کشورهای بزرگ هم شاید به نوعی بتونن جلوی اینا رو یه جوری واقعا بگیرن، ولی نمیدونیم که ما تو سیاست بالا دستی نداریم که اطلاعات دقیقی داشته باشیم. اینه که 100% حکومت جمهوری اسلامی از همه این بحران ها و این درگیری ها داره سود میبره و این نظام فاشیست ولایت فقیه با این بحران ها همیشه زندگی کرده. حالا هر کسی که بالاتر بوده، چه دوره که رفسنجانی بوده چه دوره که ایشون بوده، داره یه فرقایی هم تو رفتارهاشون دارن و ما امیدواریم یه تضاد واقعی در داخل اینا اتفاق بیفته که یه چیزی به سود ملت تغییر بکنه. این است که کاملا اینا با سوء استفاده از این مسائل و بحرانی کردن منطقه و توجه دادن همه به این جریان و بزرگ نمایی خیلی از اخبار مربوط به همین اتفاقایی که تو عراق و لبنان و فلسطین و سوریه و اینها میفته، میخوان که مردم ایران رو ذهنشون از درخواست‌های دموکراتیک، آزادی خواهانه، حقوق بشری، کارگری خودشون منحرف کنن تا این سرکوب‌ها رو موقع انجام میدن سر و صداش زیر هیاهوهای جنگ‌ها و کشتارها قطع بشه و به مردم ایران بگن ببینید شما حداقل مثلا امنیت دارین، ولی اون طرف ببین سر میبرن، آتش میزنن، میکشن، ساکت باشین تا ما اینو حلش کنیم. خب نه، یه مقداری هم توجه بین المللی رو که اشاره کردین اهمیت اونم هست که از ایران برداشتی میشه، متوجه بقیه جاها میشه. ببینین آقای اوساندو، در همه این بحران‌هایی که در منطقه به راه افتاده، کی به راه انداخته و همونطور که اشاره کردن، در هر کدومشون هم سرانگشت جمهوری اسلامی به نحوی دیده میشه، بدونی یعنی گزارش‌هایی بوده در همین زمینه. یک نکته هست، یکی از نکاتش این هستش که وضعیت کودکان هست. کودکان سوریه خب گفتن نداره، غم انگیز، بسیار غم انگیز که به چه روزی افتادن بچه‌ها، در کجا هستن. حالا آدم های خیرخواهی و درستی پیدا میشن، انسان دوست و هر چی که هستن به فکر بچه ها هستن، چه سوری هستن این افراد و چه غیر سوری. از جمله کسی رفته بود این بچه ها رو در زعتری، یه اردوگاهی هستش که مال در اردن هستش، بچه های سوری هستن، اینا رو جمع کرده بود باشون یه گروه نمایش درست کرده بود و یه طنز بسیار سیاه تلخی من خوندم که شکسپیر در زعتری، اردوگاه زعتری، خیلی جالب بود، بچه ها بازی میکردن. من قسمت هایش هم یک کسی ضبط کرده بود روی یوتیوب گذاشته بود دیده. برحال بگذاریم از این مسئله. کودکان فلسطینی، کودکان هراسان اسرائیلی از موشک پرانی حماس، کودکان عراقی و همه جا این مشکل داره. خب جمهوری اسلامی باز اینجا کودکان بیگناه رو خودی و غیر خودی میکنه، کودک عرض کنم خدمتتون فلسطینی رو، ولی مثلا کودک سوری که بچه های سوریه که بمباران های اسد باعث وضعیتشون شده، اونا در فرهنگ سیاسی جمهوری اسلامی جایی ندارن. از همه اینها که بگذاریم، کودکان کار در ایران آقای، که جمهوری اسلامی که به امان خدا ظاهرا رها کرده، کسی رسیدگی پیگیری نداره. حالا این کارهای کوچیکی هم میشه، گاهی میشه، ولی بیدامنه و بدون پیگیری و هرچی که هست. شما به ما بگید نهادهای بین المللی، نهادهای بین المللی در مورد کودکان کار به طور کلی در جهان و در مورد ایران چه تصمیماتی گرفتن؟ کیا مسئول هستن؟ چه باید بکنن و نمیکنن؟ ببینید هر کشوری که با اون نهادهای بین المللی همکاری بکنه، هر کشوری که حکومتش استانداردهای جهانی رو به رسمیت بشناسه، خب به تبع اون از یه مقدار از امکاناتی که در سطح بین المللی برای مسائل مختلف مثل سازمان مثلا بهداشت جهانی یا یونسکو، سازمان فرهنگی جهانی، مسائل در تو حمایت از کودکان و نهادهای بین المللی مثلا حمایت از کودکان، خب میتونه بهره مندی هم داشته باشه، میتونه تبادل نظر بکنه، میتونه راه حل بپرسه و حتی کمک های مادی بگیره. اما بدبختی اینه که تو کشور ما یک حکومتی است که حتی کسانی که به خرج خودشون، با وقت خودشون، با تلاش خودشون هم میخوان این مسائلی رو در رابطه با مسائل حقوق بشری ایران، مثلا همین مسئله کودکان کار و خیابان، کودکان بی سرپرست، کودکانی که شناسنامه ایرانی بهشون نمیدن، مثلا
مثلا پدرشون افغانیه یا از کشور دیگه و هزاران هزار کودک هم الان شده متاسفانه کاری انجام میدن، اونها را میگیره زندانی میکنه، برای اونها پرونده درست میکنه، اونجور نهادهای مدنی رو میبنده و نظارت میخواد داشته باشه و کوچکترین مسئله شون و اگه بودجه هم برای اونها از جایی بخواد بیاد، حتی اون بودجه 3-6 سنار هم میخواد توش دست ببره و یه طوری یه بخشی از اون مال خودش بکنه. اساس تفکر انسانگرا نیست، اساس تفکر اسلامگرا و دینگرا، ایدئولوژی گراست. آخه اسلامگرا، آقای اوسانلو صحبت من درست همینجا، اسلامگرا حکومتی از ایدئولوژیش اسلامه، اسلامگرا از صبح تا شبم در بوخهای تبلیغاتیش میدمه که وحدت جهان اسلام به رهبری ولی فقیه یا هر چی که هست، درست؟ کودکان افغانی، مردمان زحمتکش افغانی که نقش بسیار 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 مهمی در سازندگی بسیاری از چیزها در ایران داشتن، هر بالا سازندگی اسمش بزنه هر چیزی، خط لوله ایران، کارهای ساختمانی، هر چی که هست، درست؟ مگه مسلمان نیستن؟ چرا چنین تبعیضایی؟ بفرمایید. ببینید بحث اصلا این که من میگم انسانی نیست، یعنی همین دیگه. اینجا الان بحث مسلمان بودن، شما نکن افغانی‌هایی که در ایران آمدن کار میکنن سخت‌ترین کارا تو ایران کردن، اونجوری که شما اشاره کردی، کارهای ساختمونی، ساختن برج‌ها، کندن چاه‌ها، تو گاوداری‌ها، توی نمیدونم دامداری‌ها، مرغداری‌ها، جاهای کار میکنن این بچه‌هایی که از افغانستان اومدن، کارگران افغانی که خیلی از بچه‌های ایرانی که بیکارن مثلا حاضر نیستن جوونا برن اونجا کار کنن، ولی این بنده خدا این همه سال هاست که در تمام این پروژه‌های سخت ایران کار کردن، در کارهای سختی که مربوط به زندگی بوده کار کردن، نه تنها به رسمیت شناخته نشدن، بلکه از طرف حکومت حاکم یه فرهنگ ضد افغانی هم درست کردن که تو جامعه ایران اگه یکی به یکی میخواد توهین بکنه میگه مثل افغانی‌ها میمونی، مگه اونا انسان نیستن؟ زحمت کشتن انسان‌ها و بعد بچه‌های اونا رو شناسنامه بهشون نمیدن. سال‌هاست که اینها اینجا هستن، بیش از 30 چند ساله و شناسنامه ندارن. خیلیشون بزرگ شدن. من یه خانم جوان افغانی فیسبوک من پیام داده که خودش از همین بچه‌های افغانی ایرانی که بی شناسنامه بزرگ شده، الان 20 چند سالشه و خودش در یکی از همین NGO‌ها بچه‌های افغانی تو خونه‌های فقیرنشین پایین شهر جمع میکنه درس بده با سوادشون کنه. این خانم اومدن دستگیر کردن بارها که تو چه حقی داری درس بدی؟ برای چی این بچه ها رو دور خود جمع میکنی؟ و میگه تو خونه‌ای که ما این بچه ها رو دورم جمع میکنیم درس بدیم با سواد بشن، بهشون میگیم یواش ساکت تو حیات کوچیک سر و صدا نکنین، همسایه‌ها نفهمن شما اینجا، این که برن به پلیس یا جای دیگه خبر بدن، نه یا شما و منو بگیرن که داریم درس میدیم. این فاجعه است. شناسنامه به این بچه ها نمیدن. موقعی نگاه انسانی نباشه دیگه افغانی و مسلمان و شیعه و سنی و کرد و هر دینی میخوای بگید، کمونیسم بی دین با دین نداره. اساس اینه که طرف به بهانه اون ایدئولوژی، به بهانه اون اسلام میخواد حکومت رو، پول نفت مفت و قدرت رو تو چنگ خودش نگه داره و بین مردم هم تفرقه های دروغین شیعه، سنی، افغانی، ایرانی، مذهبی، بیدین، بادین بندازه و اون بالا این میلیارد ها رو به جیب بزنن و این وسط اگه هزاران کودک کشته میشن، میمیرن در فشارهایی که داره میاد بهشون و بیحقوقی کامل و بیخبری کامل در رسانه های سانسور شده داخل هم درباره اونا اعمال میشه، جزء سیاست های این حکومتی که ظاهر دینی و مسلمانی داره ولی هیچ بوی از انسانیت نمیبره. خب آقای حسان، خود شما در جریان هستید، ببینید در هفته های اخیر هجومی به آمریکا شده از بابت ماجرای غیرقانونی که از هندوراس و یکی دو کشور دیگه آمریکای لاتین اومدن از طریق مکزیک وارد خاک آمریکا شدن، چند ده ها هزار نفر هستن و کودکان خودشونو برداشتن آوردن، همراهشون آوردن، کودکان نازنینشونو در اینجا. الان بحث روز اینجاست. وظیفه بلافاصله دولت اوباما چندین مشکل داشت در عرصه داخلی، زیر چکش و پتک انتقادهای تازه قرار گرفته در ارتباط با این موضوع که کاری تا الان نکرده، جلوگیری نکرده از قاچاق مهاجران غیرقانونی. به هر حال اما کنار این مسئله، مسئله مهمی مطرح هست، این که سرنوشت کودکانی که اومدن،
بودجه‌های اختصاص داده شده، بلافاصله موارد قانون اساسی آمریکا پیش کشیده شده که باید چه باید کرد. بعضی‌ها میگن باید برشون گردون، بسیاری میگن خیر، دولت آمریکا موظفه این کودکان رو سر سامان بده در اینجا، دولت آمریکا که دم از وحدت نمیدونم آمریکای لاتین و آمریکای شمالی نمیزنه، ولی در تهران وحدت جهان اسلام به رهبری آیت الله علی خامنه‌ای. کودک افغانی شناسنامه نداره، دختر نازنین افغانی حق نداره هموطنش رو درس بده، و بقیه مشکلاتی که افغانی های نازنین در کنار برادران و خواهران دیر زمان هموطن خود به معنای محروم هستند در کنار برادران کارگر خود و بقیه بخش. سپاسی دوباره آقای حسانلوی عزیز. من هم سپاسگزارم، بدرود. پی میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا. در نیمه دوم برنامه آقای علیرضا رضایی، طنزپرداز ارزشمند ایران، با من و شما هستند که در مهاجرتی ناخواسته در اروپا به سر میبرند. تا لحظاتی دیگر. با من و شما هستند آقای علیرضا رضایی، طنزپرداز ارزشمند ایران که در تبعیدی ناخواسته در اروپا به سر میبره. سلام به شما آقای رضایی عزیز. سلام به شما و بینندگان نازنین. آقای رضایی، الان آلمان هستین؟ فرانسه یکی از این دو جا هستین دیگه؟ به هر حال آلمان هستم البته ترجیحاً. و به هر حال خوشحالیم بعد از پیروزی آلمان، شما هم در آلمان هستین. تهیه کننده برنامه هم که تینا باشی که میدونی از طرفداران پر و پا قرص تیم آلمان بود از روز اول تا روز آخر. بر آقای رضایی عزیز، صحبت از تینای عزیز ما شد. وضعیت زنان و دختران در ایران مرتب خبرهای تازه میرسه. از روز 23 بهمن ما تا به امروز خبرها در این ردیف همیشه بوده، هر روز بوده، از اینکه با الان گفته شده با زنان بدحجاب باید مثل قاتلان رفتار کرد و بقیه مسائل. پارکار هم میخوان دو جنسه کنن، نیست؟ طرح بسیار خوب و موفقی با اکثریت قاطع آره اعضای شورای شهر تهران، و اتفاقا با تأکید و اصرار نمایندگان خانم شورای شهر، یعنی اعضای زن شورای شهر تهران، این تصمیم مهم و اساسی رو گرفتن که پارک‌ها رو تفکیک جنسیتی کنن. گفتن بعد از تفکیک جنسیتی موفق مثلا اتوبوس‌ها، مثلا تقریبا 20-25 سال پیش اومدن اتوبوس‌ها رو لوله کشی کردن، گفتن خانم‌ها اینور، آقایون اونور، اینا. و همه این ما دیدیم در سطح جهان که چقدر باعث نجات اسلام شد، چقدر باعث گسترش معنویات و اخلاقیات در جهان شد. بعد حالا رسیدم به طرح تفکیک پارک ها. الان خیلی هم ما حمایت میکنیم، مخصوصا اینکه نمایندگان زنه، یعنی اعضای زن شورای شهر وقتی خودشون میان یه همچین چیزی رو تصویب میکنن، یعنی فکر همه جا رو کردن. خب توی پارک نرده بکشن، همین مثل اتوبوس ها لوله بکشن، خانوما برن این بر بشینن، آقایون اون بر. یک جای این داستان که به مشکل بر میخوره طرحهای تفکیک جنسیتی ما، من خودم مثلا چند سال پیش یه پیشنهادی داده بودم به شورای شهر تهران، متاسفانه رد شد. من گفتم به طور کلی شما اگر ایران رو زوج و فرد کنید، شنبه و دوشنبه و چهارشنبه مثلا خانم ها بیان بیرون، یک شنبه و سه شنبه و پنج شنبه آقایون، جمعه ها هم همه صلوات بفرستن، اصلا جمعه وقت نمیشه، نماز جمعه و فلان و بعد راهپیمایی دشمن کوب و این قصه ها دیگه کسی وقت نمیکنه، زیاد جمعه ها مهم نبود.
متاسفانه اون موقع شورای شهر رد کرد، یعنی یه سری از اعضایی که الان تشریف دارن اعضای خانومش نبودن. من میخواستم برم مجلس این طرح رو بدم به خانم فاطمه آلیا. خانم آلیا یکی از نمایندگان ارزشمند مجلس ما هستن، خود ایشون یکی از کسانی، یکی از پیشروان استفاده از طرح زوج و فردن. ایشون تو حرف زدن خودشون رو زوج و فرد کردن، یعنی شنبه و دوشنبه و چهارشنبه یه حرفایی میزنه که یک شنبه و سه شنبه و پنج شنبه باید تکذیب کنه خودش. خودش یکی از الگوهای موفق زوج و فرد و ضمناً خانم آلیا با حفظ سمت یکی از کارهایی که میکنه اینه که شب به شب همسر ایشون وقتی تشریف میارن خونه، ایشون رو مورد مؤاخذه قرار میده که چرا امروز بدون اجازه من نرفتی یه زن دیگه بگیری. ایشون با اصرار و پافشاری بیش از حدی خواستار چند همسر شدن مردان بدون اجازه زنهای قبلیشون هستن، که البته با اینم ما موافقیم. بله خب آقای رضایی، این طرح شما بهتره نبود که کاری یه سره میکرده؟ اصلا بیان ایران رو خوب زنون مردونش کنن، زنها رو اصلا مثلا بفرستن تمام اتفاقا جای بد آب و هوا و اینها، قسمت مردونه هم بالاخره مردی گفتن زنی گفتن، مردان هم بفرستن جای خوش آب و هوا. این که بهتر بود، بهتر نیست؟ یا عملی نمیشه؟ چی میشه؟ چه خواهد شد با کرامات و رهنمودهای مقام رهبری و ولی که ولی فقیه که میشه هر مشکلی رو آسان کرد؟ یه راه حل اساسی اینه که به طور کلی باید کشور تفکیک جنسیتی بشه، خانوم ها مثلا جنوب زندگی کنن، آقایون شمال یا برعکس شرق غرب. یه راهش اینه. بعد یا مثلا محدوده تعیین کنن، بگن توی این محدوده خانوم ها، توی این محدوده آقایون. بعد به اعضای بسیج برای کنترل هرچه بیشتر به اعضای بسیج کارت طرح ترافیک بدن که آقایون عضو بسیج بتونن مثلا تو محدوده خانم ها تردد کنن، ببینن خدای نکردی یه موقع نکنه کسی بدون جوراب از منزل خارج شده باشه که خودش باعث یه فجایع بسیار بزرگی است. طرح تفکیک جنسیتی تنها مشکلی که به وجود میاره اجرای یک سری فرامین مقام معظم رهبری در راستای 8 میلیاردی شدن جمعیت ایرانه، به دلیل اینکه البته من مطمئنم که دانشمندای ما و کارشناسای داخلی ما میتونن با تکنولوژی بومی کاری بکنن که آقایون و خانم ها از طریق گرد افشانی بارور بشن و جمعیت بلافاصله زیاد بشه. حتی اتفاقا چند وقت پیش از یکی از این کانال های برنامه راز بقایی بود نشون میداد یک جانوری هست که ایشون تخم میگذاره، هر 32 سال یک بار اون تخم از زمین در میان. و اینکه یه دفعه گفتم دقیقاً آقای خامنه‌ای یک همچین جانورانی احتیاج داره، یعنی احتیاج داره که یه جایی یه تخم گذاشته بشه، هر 30-40 سال یه دفعه یک جمعیت عجیب غریبی مثلا در بیاد از زمین به یه مقاصد خاصی که قطعا برای پیشبرد اسلام هم هست. به هر صورت من امیدوارم دانشمندای ما بتونن مسئله گردافشانی رو حل بکنن، مثلا تو همین پارک ها اتفاقا بهترین محیط برای این کار. من مطمئنم که اعضای شورای شهر تهران از این حمایت میکنن، بودجه براش میگیرن، میتونن براش اعتبارهای لازم رو بگیرن، از بانک ها وام بگیرن. شما اعضای زن مجلس و شورای شهر تهران رو واقعا دست کم نگیرید. قبلا بر صورت دوره آقای احمدی نژاد ما خانم فاطمه رجبی رو داشتیم که خودش بس بود برای تاریخ ایران، ولی خب ایشون رفته رفته از صحنه کنار رفتن، یک سری خواهران دیگه ای اومدن. واقعا امیدواریم که بتونن از طریق گرد افشانی بعد از اجرا موفق طرح تفکیک جنسیتی خصوصا در پارک ها که عامل فجایع بسیار بزرگی هم هست، خانم ها این ور پارک بشینن، آقایون اون ور پارک، از همین طریق گرد افشانی کنن و باعث بشن که جمعیت چند برابر بشه که فرامین مقام معظم رهبری هم به خوبی اجرا بشه. خب گرد افشانی و تکنیک های علمی دیگه هم هست، حوزه علمیه و مقام ولی فقیه
ایشون با رهنمودهایی که دارن و با کارهایی که میکنن کم کم با همین وضعیتی که داره پیش میده کم کم میشه توقع داشت که مردم رو یا امت رو یا هر اسمی که برش بگذارن وادار کنن تخم گذاری کنن. نمیشه؟ والا دست من که باشد میشه. بعد ببینیم آقای خامنه ای به خاطر اینکه ایشون ببینید ما مشکلی که داریم اینه که فقط در سطح ملی شاید به یه قضیه نگاه کنیم، اونم به خاطر علایق و وابستگی های خودمون. مقام معظم رهبری به این قضیه در سطح جهانی نگاه میکنه، یعنی ایشون میبینه که افزایش جمعیت ایران، البته ایران خب مثلا جمعیتش الان بین 75 میلیون تا 80 میلیونه، خب وضعیت جهان اینه، اگر جمعیت ایران مثلا 750 میلیون نفر بشه خب به هر حال یه داستانهای دیگه ایه. ایشون در سطح جهان و بلکه در سطح کهکشان نگاه میکنه به داستان و ما متاسفانه با علم زمینی خودمون نمیتونیم دانش الهی که ایشون داره به اون با اون رقابت کنیم و بفهمیم که دقیقا تو سر ایشون چی داره میگذره. خب اون بله کاملا درست، یعنی من همینو میگم سیستمایی هست به هر حال ایشون آگاهی داره و با اسرار غیبی و از این صحبت ها که شما بهتر میدونید. اما تو پارک آخه قضیه حل میشه به نظر شما؟ پرنده ها رو چه کنی؟ بلبلی آمد از اون و همه نر، چه خواهد شد؟ در قسمت بانوان یا بالعکس؟ آدمیزاده، مؤمن مسلمان در اثر نغمه های بلبل ماده ممکنه تحریک بشه و از راه راست دین و ولایت و اینها در ولایت فقیه منحرف بشه. اینو چجور جلوش بشه گره؟ کنم اتفاقا فرامین مقام معظم رهبری آقای خامنه ای اکثرا به کار همین جانورا میاد، یعنی اگر که بتونن در حوزه و هر صورت اینا زبان حرف زدن با هر موجودی رو دارن، کما اینکه در روایت هایی که مطرح میکنن این اصلا چیز جدیدی هم در اسلام نیست و اینا 1400 ساله که با انواع موجودات دارن صحبت میکنن و میتونن بیانات مقام معظم رهبری رو برای اونها هم ترجمه کنن، برای اونها بگن که طبیعتا همینطور که انسانها تمام مسلمانان جهان همینطور که به فرامین ایشون گوش دادن تمام جانوران جهان هم اتفاقا بیشتر به فرمایشات ایشون گوش خواهند داد. اما باز توی پارک ها اگر همچین اتفاقی افتاد از همون کارت طرح ترافیک اعضای بسیج میشه استفاده کرد. اعضای بسیج با کارت اگر کارت طرح داشته باشن و بتونن وارد قسمت آقایون، وارد قسمت خانم ها و خانم های بسیج وارد قسمت آقایون بشن، خب مثلا خانم های بسیج یه حسنش اینه که اصلا احتیاج به حجاب ندارن، چون از حیث مثلا سیبیل ریش مثلا اینها زیاد قابل تشخیص نیستن و میتونن به عنوان حتی کنترل نامحسوس تفکیک جنسیتی بیان وارد قسمت آقایون بشن. خدای نکره ببینه اگر شیطان رجیم کسی رو داره فریب میده یا قصد داره فریب بده همونجا بزنن در خودندش رو قلم کنن. خب ببینیم آیا آثار مکتوبی هست از ولی فقیه، چون آیت الله خمینی به هر حال کتابی داشت و بقیه هم دارن درباره اینکه خب چهارپایی کسی گاوی گوسفندی آمده و یک مؤمن مسلمانی رو از راه به در کرده. من عرض کنم خدمتتون اون مسلمانی که آخه آقای خمینی امام راحل ایشون با یک تیپی از مسلمانان حرف میزد که ما والا ندیدیم تا حالا همچین مسلمانایی. مسلمونی که فرض بفرمایید همون بحث معروف اگه بر اثر زلزله از طبقه نم چندم بیفته رو عمش در طبقه فلان بعد اونجا اتفاق بیفته و نمیدونم اینها، حکم بچه‌ای که به دنیا میاد چی میشه؟ یعنی یه همچین تیپ مسلمانی رو هنوز تولید نشده حقیقتش، من فکر نمی کنم شده. آقای رضایی بنده من بگم خدمتتون، نفرمایید، ما در عالم پیشرفت بسیار پیشرفت کردیم، یعنی اینکه من خودم از ژاندارمری خدمت میکنم دوران وظیفه بسیار پرونده داشتیم که گاوی گوسفندی
چهارپای الاغی کسی اومده بود بالاخره مؤمن مسلمانی رو در یکی از این دهات فریب داده بود و اون بهش تجاوز کرده. صاحب اون گاو به جایی که گاو خودش رو مجازات کنه اومده بود درگیر شده بود با این کسی که اون گاو از راه درش کرده بود و بزن بزن و پاسگاه و بعد کشیده بود به هنگ جاندارمری و اینها. اون پرونده رو من دیدم. بعد اینا مسلمان بودن تا آقای خمینی با مسلموناشون حرف میزد. یه چیزی باید بگه دیگه. اونم مسئله رو اینطور حل کرده که این گاو رو باید تبعیدش کنن یا هر چی بره جای دیگه چهار تا ده اونورتر یا هر چی که بره. من پرونده از اینا زیاد دیدم. نه چون مسلمانان وجود داشت. آیا اینکه مسلمان بودن من فکر میکردم اونا مسلمون نباشن یا اگر هم هستن این تیپ مسلمانانی که حضرت امام باشون حرف میزد یا خطاب قرارشون میداد واقعا یه مسلمانای عجیب غریبی هستن که اینها به نظرم اگر هم قرار به طرح به قرار به اجرای طرح تفکیک جنسیتی کشور شد اینها رو شامل این طرح نکنن بدبختاره، یعنی اینو بذارم برای خودشون برن بیان هر جا میخوام بیان. من زیاد آشنایی با این افراد ندارم و ترجیحاً نمیخوام داشته باشم. اینها کسایی هستن که عموما آیه خمینی میشه مینوشت راجبه اینا. ما همیشه واقعا فکر میکردیم نه پس شما میفرمایید هستن دیگه، ما فکر میکردیم اینا یه موجوداتی هستن که قراره بعدن خلق بشن و بعد یه خری مثلا فریبشون بده. خر نه به معنای بدش، واقعا خود خر فریبشون بده و خدای نکرده دامن اینا به گناه آلوده بشه و خره رو به هر حال بعد کلی بلا سرش بیارن. من فکر میکنم که آقای خامنه‌ای در همین راستا که داریم صحبت میکنیم فکر میکنم که اگر ملت همکاری نکنن و جمعیت زیاد نشه آقای خامنه‌ای شاید مجبور به وارد کردن یک سری آدمهای خرکی باشه اتفاقا که از این طریق بتونه جمعیت رو اضافه کنه و دیگه خراگاب ها رو تبعید نکنن. شاید ایشون توی مثلا رساله های بعدیشون ایشون یه چیزی نزدیک که مثلا 300 تا فتوا چند ماه پیش دادن که آدم این فتوا رو اصلا تو جمع نمیتونست بخونه دوتاشو راجب یه جاهایی و یه چیزایی و یه کارهایی که اصلا واقعا در حد ژول ورن تخیل میخواست نشستن و فکر کردن به یه همچین داستانی و فتوا دادن. در صورت بردارن یه سری هم یاد چیزای خرکی بردارن بیارن برای تولید جمعیت و یک سری از محدودیت ها رو هم برای جانوران بردارن. بگم آقا اگه با گاوی مثلا خری چیزی بر صورت نتیجه اون پیوند و رابطه هرچی بشه به درد سیاست های آقای خامنه‌ای اتفاقا بیشتر میخوره. خب ببینید یکی از همین مسئولان اومده گفته که در یه همچین شرایطی امام زمان یه زن تهرانی داشته و داره و خلاصه زندگی میکردن، پای آیت الله بهجت رو هم به میون کشیده بود که یک بابایی از آیت الله بهجت شنیده که چنین بوده و دیگه همین کافیست. و این داستان آخرین اطلاعات رو چون ما کارم این هستیم مقداری آخرین خبر رو در این مورد از شما میشنویم. این ما با یک جانوری اخیراً طرفیم به نام آقای حسینی قزوینی، ایشون مدیر شبکه ماهواره ولایت هستن، واقعا مدیر یک کانال تلویزیونی جمهوری اسلامی، کانال بلومرزیش، کانال ماهواره ایشه. بس دیگه حتما درست میگه، بفرمایید. 100% هر چیزی رو که میگه در مورد افزایش جمعیت، ایشون قبل از اینکه ما به روش‌های گرد افشانی و اینها برسیم عملیات 5 فرزندی 7 فرزندیشو همجوری نیت میکرد و به هر حال مینوشت پا حساب مردم. بعد میگفتش که 14 فرزندی نمیدونم بر صورت اینقدر امام داشتیم، اینقدر معصوم داشتیم، اینقدر بزرگوار داشتیم، به تعداد همه اونها همجوری داشت به هر حال برای مردم قبض مینوشت. من نمیدونم البته اخیراً جریان چیه که اینقدر دارن راجع به امام زمان صحبت میکنن. آیا ما داریم علائم ظهور آیا الان داره مشاهده میشه؟ ما چش بصیرت نداریم نمیبینیم؟ آیا قراره اصلا جمعیت اضافه بشه که آقا ظهور کنن؟ به هر صورت خیلی راجع به حضرت صحبت میشه و یکی از کسانی که تلاوت‌های بسیار زیبایی هم راجع به حضرت داره همین آقای حسینی قزوینی
مدیر شبکه ولایت، ایشون فیلمش هم هست، بسیار آدم باسواد و دانشمندیه. در یک مسابقه تلویزیونی با حضور خود ایشون قرار میشه ایشون بین 1000 تا 1100 یک عدد رو انتخاب کنن، ایشون 1300 خورده ای انتخاب میکنه و که امیدواریم جایزه مبارک اون عزیزم باشه. به هر حال ایشون نقل کرده که بله، ظاهرا در زمان شاه، خیلی هم تاکید کرده بود که در زمان شاه این اتفاق افتاده، در یک کوچه ای مشاهده شده که یک آقای ناشناسی وارد یک منزلی میشه، هی میره و میاد و میره و میاد، خلاصه همسایه هم که به هر حال نگران و میرن میپرسن ببینن چیه چی نیست، ببینن که این آقا داماد اون خانواده است اینجوری که ایشون نقل میکنه، و میپرسن کیه چی کار است، میگن بسیار آدم پاک و نجیب و فلان، میگن کارش چیه، میگه نمیدونیم، شغلش چیه نمیدونیم، اسمش هم درست حسابی نمیدونیم، هیچیشو نمیدونستن. که بعد از همینجا مشخص شد که ایشون آقا امام زمانه و اون دختری که همسر ایشون شده بود یکی از مشخصات بارزش که همین آقای حسینی قزوینی، اینا ویدیوهاش هست اگر عزیزان برن مشاهده کنن، ویدیوهاش هست که آقای حسینی قزوینی میگه که بسیار دختر خوب و نجیب و یکی از مشخصات بسیار بارزش هم این بود که به مدرسه زمان شاه نرفته. خب از اون ور یه عده گفتن که خب طبیعتا اگر که خب یه کسی زمان شاه مدرسه میرفت، اگر مدرسه رفته بود که خب اصلا زن حضرت نمیشد، ولی به هر حال اگر بعدن من اینو جهت اطلاع عزیزان میگم، توی کنکور، توی مسابقات علمی، جایی اگر یا توی گزینش مخصوصا سوال کردن گفتن مشخصات یکی از بارزترین مشخصات زنان حضرت چیه، این که زمانشان مدرسه نمیرفتن، یکی از بزرگترین مشخصاتیه که حتی من شنیدم که خود پاپ وقتی شنید اصلا کف کرد. بله بله، الان یه سری کفرو به سوئیسی هم مشغول هستن، گارد سوئیس کفیش. بله، اما از آیت الله بهجت صحبت کردن، چون ولی آیت الله بهجت به هر حال مقام یا جایگاهی ظاهرن داشته که یه همچین روایاتی رو فرصت میکرد نقل کنه، چون روایاتی داریم که ایشون حتی پرواز میکرد، کسی که میتونست پرواز کنه دیگه چه وقت، شاید هم از طریق همین پرواز رو سرکشی میکرد، امام زمان جایی میدید کوچه های تهران چی میگذره زمانشون. بفرم. والا این بنده خدا مرحوم آیت الله بهجت آدم محترم و متدین و به هر حال آدم چیزی بوده، وارد سیاست اونجوری نشد و وارد با حاکمیت زیاد همچون وارد معامله نشد، صحبتی این شکلی ما ازش نشنیدیم. حالا اینکه جریان چیه که یه آدمی که برای خودش به هر حال نشسته و دینداریشو داره میکنه و شاگردان و پیروانی داشته و داره و اینها رو بخوان حتما یک کاری باهاش بکنن که ملت حاضر نباشن اسمشو بیارن، اون دیگه من داستانش نمیدونم چیه. پسر آیت الله بهجت، بله، اولا که یه سری روایت های پرت و پلا رو مثل همین که حالا طرف زمان شاه مدرسه نمیره، پس بنابراین زن امام زمان بود و هر کسی که زمان شاه تو هر کوچه 10 دفعه دیده شده اون حتما خود امام زمان بوده، اینا رو یه همچین چیزایی رو وقتی میگن، میگن از آیت الله بهجت شنیدیم تمومه. پسر ایشون گفته که پدر من در دوران حیاتش از بس سبک بود پرواز میکرد. البته جمله رو ایشون درست نگفته، منظورش سبک از نظر بار گناه و اینا بود، ولی خب آیت الله بهجت چون بیچاره سبک هم بود، کلن بیچاره 40 کیلو هم بیشتر نبود، قابلیت پروازم داشت، میشدم حتی مثلا بعید نیست پسر ایشون مثلا فردا پس فردا بگه که ما لب دریا که میرفتیم نخ میبستیم به بابامون، مثلا کایت هواش میکردیم و میخندیدیم، قابلیت پرواز و هوا رفتن و اینها رو داشت. حالا اینکه چرا پرواز میکرد، اینکه آیا ایشون مثلا از اولش خواسته خلبان بشه بعد یه دفعه مثلا رفته حجت الاسلام شده، ایشون توی نیرو هوایی بوده یا توی خود حوزه، البته خود حوزه من مطمئنم که یکی از شعبات مهم نیرو هوایی توی خود حوزه است،
اینا از نظر مغزی البته پرواز میکنن. ما نداشتیم تا حالا موردی رو غیر از آقای بهجت نداشتیم موردی رو که جسمن هم پرواز کنن. خیلی وقتا من شنیده بودم این رو که مثلا در فرودگاه مهرآباد یا مثلا در فرودگاه امام یه سری پروازها کنسل میشه ولی مسافرها به مقصد میرسن. همیشه برای من جای سوال و تعجب بود که اینها پس به چه وسیله‌ای، به چه طریقی مثلا از تهران طرف خواست بره لندن، اصلا پرواز لغو شده ولی خب طرف لندنه. که بعد این بزرگوار پسر ایشون تلاوت کردن و ما فهمیدیم که اینا مثل این که با آیت الله بهجت این برون بر میرفتن، یه خط هوایی داشته اصلا و چه میکرد. یه توضیح بسیار مهم دیگری که پسر ایشون دادن این بود که پدر بنده میگفتش، یعنی آقای آیت الله بهجت، از 12 سالگی باطن گناه رو میدید. از 12 سالگی. حالا من نمیدونم این یه چیز باطنیست یعنی جان؟ یعنی چی؟ ترجمه فارسیش میشه چی؟ ببینید ایشون تا 11 سالگی فقط ظاهر گناه رو میدیده، از 12 سالگی به بعد باطن گناه رو هم میبینه. یک سوال مهم اینه که پسر آیت الله بهجت، یعنی پدرش چند ساله بوده که این پسره به دنیا اومده که 12 سالگی پدرش رو یادشه و نقل میکنه و میگه که باطن گناه رو خب چه درد میخوره خط کم باشه. یارو مثلا میگه نه 5 سالگی پیانو میزد، ولی یه بچه 12 ساله باطن گناه رو مثلا بدید به چه درد میخوره؟ یعنی چی میدیده؟ به هر حال ببینید خیلی ها مثلا شما فکر کنید مثلا این اعضای بسیج، اعضای محترم بسیج اینا مثلا یا گشت ارشاد دور میادین مثلا آدم ها رو میبینن چه فایده ای داره؟ ما اون بصیرت رو نداریم که بدونیم چه فایده ای داره، اونا خودشون میدونن. علی رضا جان ببین شاعرم گفته طیران، یعنی پرواز مرغ دیدی تو ز پایبند شهوت یا وحشت یا هر چی که هست به درای تا ببینی طیران آدمی، پرواز آدمی رو طیران. منم روایت شنیدم که در اثر کثرت عبادت و اینها ایمان هستن بر پیش میاد و حتی آقای فیروزآبادی هم روایتی هست هنوز کاملا تایید نشده که پروازی داشتن، به پرواز در اومدن بین تهران و همدان. تا چه اندازه درست هست نیست حالا در جلسات بعدی از شما خواهیم پرسید، لابد اطلاعات دقیقی هم از تهران آدمیت به دست ما خواهد رسید، در جمله تهران فیروزآباد یا پرواز فیروزآباد. علیرضای عزیز، البته آقای فیروزآبادی ایشون به صورت میدونی اگرم پرواز کنه سرعت آیت الله بهجت رو قطعا نداره. آقای فیروزآبادی به صورت بالون، به شکل بالون پرواز میکنه و میتونه یه مسافت کوتاهی رو در یک زمان طولانی طی کنه، ولی خب به صورت میشه بار برد باهاش، همه کار میشه کرد. آیت الله بهجت نخیر، ببین تا پیش از این آخه درجات ایمان هم فرق میکنه. ما مثلا حضرت سلیمان علیه السلام بودن، ایشون خودش به تنهایی نمیتونست پرواز کنه، یعنی یه قالیچه ای داشت که سوار اون میشد. آیت الله بهجت اینجور که پسرشون میگه خودش جوری پرواز میکرده که اصلا قالیچه هم به پرواز در بیان در کنارش، چون نیازی نداشته بدون هیچ وسیله. به هر صورت البته نسبت به دوره حضرت سلیمان علم پیشرفت کرده و به هر صورت دین هم که یک پدیده مدرن به روز هست و دین هم پیشرفت میکنه. یواش یواش به هر حال با قالیچه پرواز میکردن، الان با ماهیچه پرواز میکنه. بله، تهران آقای فیروزآبادی پروازشون این حسنو داره که میتونه دیوار صوتی رو هم اندلزون بشکنه. برحال به پایان برنامه رسیدیم. آقای رضایی عزیز سپاسگزار هستیم، بسیار محظوظ و مستفید شدیم و مطمئنم بینندگان ما از اطلاعات جامع و شامل شما درباره همه مسائلی که مطرح شد. سپاس بسیار، با امید به فردایی بهتر این برنامه رو به پایان میبریم.
با آرزوی روز و روزگاری خوش و امید با آینده‌ای بهتر برای شما عزیزان با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سندو، سبلان، کوهساران دلهو، زگرس، کوهساران آسماری و منگش و کوهساران دراک و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.